Word 2016 compare protect group. در کامپیر میم از این قسمت کامپیر انتخاب کرده میتونیم. کامپیر برای است که دو دانه داکومنت با یکی دیگر مقایسه کنه که کدام داکومنت چی زیاد داره و چی کم داره. ما طور مثال در اینجا یک داکومنت دارم، یک داکومنت دیگه هم از این جور میکنم و یک کم تغییرات میارم در اون. خب دو داکومنت جور کرده میم در تب ریویو و از این قسمت کامپیر انتخاب میکنیم. در اوریجینال داکومنت اصلی ما را که میخوایم با یک داکومنت دیگر که تغییرات آورده شده مقایسه کنیم، در اینجا داکومنت اصلی را انتخاب میکنیم. میتونین از اینجا داکومنت های ورد تان که اخیراً استفاده کردین استفاده کنین یا براوزر کلیک میکنین و از اینجا داکومنت تان سرچ میکنیم. مثلا داکومنت اوریجینال ما اکسرسایز است و تغییرات را که آوردیم در اکسرسایز 2 است. این را باز میکنیم و من در براوز و داکومنتی که تغییرات آوردن ریوایز کردن این را باز میکنیم. حالا هر دویش باز کردیم در اینجا. من در قسمت مور و از اینجا میتونین انتخاب کنین طور مثال کدام تغییرات نشان بده، کدامشان تکست باکسز، تیبلز، کامنتس، مووز، فیلدز، این تغییرات تمامش بر من نشان میده. و این تغییرات در کجا نشان بده؟ آیا در داکومنت اصلی نشان بده، در این داکومنت، در داکومنت ریوایز شدگی که به نام اکسرسایز 2 است، در اون نشانش بده همون تغییرات، و یا نیو داکومنت یک داکومنت نو جور کنه هر دویش مقایسه کنه. و فعلا نیو داکومنت انتخاب میکنم. شما میتونید در اینجا داکومنت اوریجینال و ریوایز شدگی را جایش توسط از این علامه چنج کنید. باز هم اوکی را انتخاب میکنیم. داکومنت نو جور کرد به نام کامپیر ریزالت 1 و در اینجا اینی داکومنت را که در اینجا میبینید به نام کامپیر داکومنت است مقایسه کرده و هر دویش. و در اینجا اوریجینال داکومنت اصلی تان نشان میده، در اینجا ریوایز داکومنتی که تغییرات آورده بودین اکسرسایز 2 اکسرسایز و در اینجا ریویژنز تغییراتی که مثل ترک چینجز براتون نشان میده چی تغییرات است. مثلا تغییراتی که یا فرقی که بین از داکومنت است در اینجاست، دیگر فرقشان یا تغییراتشان در اینجاست. کامپریسن دیگری که دارن در این قسمت است، در این دو پاراگراف است، در این پاراگراف است، فاصله بین خطای زیاد شده و می رقم وقتی من اسکرول میکنم در این دو داکومنت هم دیده میتونم اون جایشان و در این قسمت هم پاراگراف پیش بردیم و در اینجا هم آخر یک پاراگراف بک‌گراند کلر دادیم برشون. اینی کامپریسنشان است که مقایسه از این ما شما میتونیم سیف کنیم. در مثالی را من براوز سیف میکنم در روی دسکتاپ به نام exercise compare enter. حالا ما فایل هم کلوز میکنم، فایل دیگر هم کلوز میکنم. من exercise compare را باز میکنم، exercise comparison و در اینجا به شکل ترک چینجز همون تغییراتی که آورده شده بر ما نشان میده. میتونیم بریم در تب ویو و یه نو مارکاپ بگیریم که ترک چینجز یا دیگر علاماتش نشان نداده بغلای صفحه و اینی داکومنتی که بر مقایسه دو داکومنت دیگه استفاده کردیم. حالا میتونیم باز هم بیایم در کامپیر و این بار به واسه مقایسه کردن داکومنت که تغییراتشون نشان بده کامباین میکنیم که در اینجا هم توسط کامپیر ما کار کامباین نکردیم، در حالی که میتونستیم تنها مقایسهش ببینیم و سیوش کردیم. حال در کامباین میتونیم دو دانه داکومنت با هم دیگر یک جای بسازیم. در اینجا هم میتونم یک داکومنت انتخاب کنم براوز، مثلا فایل اوریجینال ما میخوایم باز کنیم که فایل اوریجینال ما اکسرسایز و در اینجا ریوایز یا تغییرات آوردگی را فایلش انتخاب میکنیم که اکسرسایز 2 است. میتونین جایشان سواب کنین، کدام تغییراتش میتونین ببینین یا نبینین براتون معلوم میشه و در کدام داکومنت نشان بده یا کامباین کنه براتون. حالا اوکی میکنیم در یک داکومنت نو مثل پیشتر که کامپیر میکرد حالا اینا را کامباین کرده، یک جای کرده. امونش که تغییرات هم داره با اوش که تغییرات نداره داکومنت اصلی او را هر دوش کامباین کرده و از یک داکومنت اگر تغییرات آورده شدگی اضافه باشه زیادتر معلوم میشه یا زیادتر نشان داده میشه. مثل پیشتر بر کامپریسن هر دوش یک شکل نشان میده. این هم میتونیم سیو کنیم به نام فایل کامباین که دو تا فایل یک جای ساخته بودیم.
در گروه پروتکت رستریکت ادیتینگ داریم که ما ادیتینگ یا فارمتینگ قید کرده میتونیم، رستریکت کرده میتونیم که تغییرات آورده نتونن. میم در رستریکت ادیتینگ و از اینجا دو آپشن داریم. مثلا اولش از لیمیت فارمتینگ تو سلیکشن اف استایلز، فارمتینگ برای بعض استایل ها لیمیت بسازه، قید کنه. این تک مارک میکنم. اگر همین تغییرات میخواین پس میرین در مرحله سوم استارت انفورسمنت، یعنی تطبیق کردن از این شروع کنه. پس یس استارت انفورسینگ انتخاب میکنیم. در اینجا میتونین پسورد بتونین، مثلا در اینجا دوباره پسورد نوشته میکنم. اوکی، پسورد گرفت. در restrict editing اینجا در پین نشان داد که your permissions are restricted. حالا من مثلا چی رو restrict کرده؟ formatting options اینا restrict شده. از تاب insert چیز restrict نشده. از این تاب ها مثلا در اینجا indentations restrict کرده، کالم بندی را object position and wrapping positions، mail merge هم فعال است، میتونید recipient set کنید و اینی آپشن ها را restrict کرده بود، قید کرده بود که ما شما فرمت کرده نتونیم. پس برای از اینکه غیر فعال بسازین میتونین بیاین در تب ریویو، باز هم restricted editing انتخاب میکنین و در این قسمت stop protection انتخاب میکنین. و یا میتونین بیاین در اینجا available styles ببینین که کدام استایل ها را میتونیم کار کنیم. ما شما در اینجا دیده میتونین که این استایل ها را ما کار کرده میتونیم. و برای از اینکه پس restriction از بین ببرین stop protection میگین، پسورد رو تایپ میکنین، اوکی، restriction از بین. پس رو تک مارک پاس میکنین تا restriction دیگه نباشه. با اوکی کردن ضرورت نداره دیگه. در گروپ دوم editing restrictions فارمتینگ بود. حالا میتونیم editing هم قید کنیم. این تک مارک میکنیم. وقتی این تک مارک میکنین اونال دیگه میگه allow only this type of editing. وقتی تک مارک شد از این گروپ هر چیز انتخاب کنین، فقط امی اجازه دارین از امیجا. مثلا ما میگم تنها track changes اجازه باشه اینجا. اینم start enforcement میگیم، پسورد تایپ میکنین برش. پسورد تایپ هم نکنین فرق نمیکنه. در اینجا مثلا من در هوم برعکس کار کرد، ترک چینجز غیر فالس ها انتخاب کنم. ولی ما یکی دیگه شد تست میکنیم، فکر کنیم ایرور داره. از اینجا میگیم تنها کامنتس اجازه باشه و استثناء داده میتونین که کدام یوزرها everyone همه استثناست. بمونه که هر کس پس میتونه تمام استفاده کنه. اگر اینو پس کنین تا برای تمام کسا restrict است، تمام کامنت استفاده کنه. start enforcing اینجا میتونین پسورد بدین، اگر پسورد هم ندین فرق نمیکنه. حالا کامنتس داده میتونیم، فقط چینجز کار کردن نمیتونیم. reference mailing layout اینا را هیچ کدامش استفاده کردن نمیتونیم. چرا در اینجا گفته بودیم تنها کامنت داده بتونیم. و اون رقم ترک چینجز هم که انتخاب میکنیم باید تنها ترک چینجز کار کرده بتونیم. اینجا کدام مشکل داشت، یعنی دیگه اگر نخواسته باشم میتونم یک کامنت اد کنم، اما دیگه کار را در داکیومنت انجام داده نمیتونم. من در استارت پروتکشن دوباره پروتکشن استاپ کنه. پسورد نداده بودیم با خاطر پسورد هم نخواست. پس میتونید در اینجا مثلا انتخاب کنین فیلینگ اند فارمز، تنها فرم خانه‌پوری کرده بتونیم. حالا استارت انفورسمنت میگن، پسورد خواسته باشین میتین و در اینجا میبینین که از هیچ آپشن حالا از کار گرفتن نمیتونیم، هیچ کار انجام دادن نمیتونیم، نه فارمتینگ نه انزرت و غیره. این به این معنی که ما شما باید یک تیبل جور کنیم و با چک باکسز و لیبلز یا فیلز اد کنیم تا ادیت کرده بتونیم. پس من چند دونه فیل اد میکنم برای اینکه یک فرم جور کرده بتونیم. قسمت آخر صفحه یک تیبل اد میکنم تا مثلا اگر تیبل خواسته باشین یا میتونین یک چیز دیگه جور کنین، فرق نمیکنه. به شکل داخل از اینا ما فیلد یا از کویک پارتس فیلد اد میکنم، مثلا داکومنت پراپرتی رد میکنم. در اینجا فیلد کمپانی رد میکنم، در اینجا فیلد دیگر رد میکنم، مثلا ایمیل. در این باکس من انتخاب میکنم تا مثال فون. در این باکس من یک فیلد دیگر رد میکنم، مثلا منیجر. و در اینجا هم یک فیلد دیگر رد میکنم، مثلا دیت. این فیلد ها رد کردیم. حالا میایم در تب ریویو، ما میخوایم ریستریکت کنیم تنها فرم خانه‌پوری کرده. فارمز استارت انفورسمنت میگه، میتونین پسورد
نتین یا پسورد نتین فرق نمیکنه. اوکی. حالی رستریکت شد، دیگه کلوز میکنیم، میایم در اینجا تغییرات آوردن میتونیم در داکومنت. لیکن فقط تا در داخل تیبل هم نشته کردن میتونیم. مگر اینکه بیایم در داخل فیلد نشته کنیم تغییرات بیاریم. یعنی فیلد یا فرم خانه خود میکنیم. به این شکل یک دیزاین، یک تیبل، یک داکومنت جور میکنین، فیلدات میکنین تا همون خانه خودی شد. پس من در رستریکت و از اینجا استاپ رستریکشن انتخاب میکنین. رستریکشن پس قیدش از بین برای لیمیتر و یا میتونیم اینجا انتخاب کنیم نو چینجز، در داکومنت هیچ تغییرات آوردن نشه و شمول فرم یا هر چیز که باشه. پس یا استارت انفورسمنت میتونیم پسورد نتین. حالا میبینیم که فیلد تغییرات آوردن نمیتونیم هیچ تب هیچ آپشن را کار کردن نمیتونیم. شوال ریجنز در کندید جایی را نشان بده که ادیت کرده بتانیم نیست. ریجن که ادیت کرده بتانیم نیست. استاپ پروتکشنش پس غیر فعال شود. الو ادیتینگ میتونین همزمان ایران بانین و یکی از یاران انتخاب کنین تا همونا لیمیت شود و رستریکت شود یا قید شود.